درود به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم موساکا درست کنیم که یه غذای یونانی بی نهایت خوشمزه است. مطمئن هستم اگر یک بار امتحانش کنید عاشق طعمش میشید. بریم با هم ببینیم. برای شروع میریم سراغ سیب زمینی ها. 3 تا سیب زمینی رو پوست میگیریم و به صورت حلقه‌ای برش میزنیم. سیب زمینی ها رو که پوست گرفتیم به صورت حلقه‌ای برش میزنیم. همه سیب زمینی ها رو که برش زدیم میریم که کمی تفتشون بدیم. کمی روغن در تابه میریزیم حدود 2-3 قاشق غذاخوری و اجازه میدیم که گرم بشه. توی مصرف روغن در این غذا خیلی باید دقت کنیم که در مراحل تفت دادن و سرخ کردن مواد از کمترین مقدار ممکن روغن استفاده کنیم که غذامون زیادی چرب نشه. روغن که داغ شد سیب زمینی ها رو کف تابه میچینیم. حالا سیب زمینی ها رو تا حدی که حالت خامیشون رو از دست بدن تفت میدیم. اصلا نمیخوایم سیب زمینی توی این مرحله حالت چیپسی و سرخ کرده پیدا کنه. سیب زمینی ها که به این حد رسیدن و حالت خامیشون رو از دست دادن برمیگردونیم و طرف دومشون رو هم تا همین حد تفت میدیم. طرف دوم هم که تفت دادیم از تابه خارج میکنیم و روی دستمال جاذب روغن قرار میدیم. توی این مرحله 2 تا بادمجون رو پوست میگیریم و به صورت حلقه‌ای خورد میکنیم. بهتره از بادمجونای مشکی و تازه استفاده کنید چون هرچی بادمجون مشکی تر و تازه تر باشه تلخیش کمتره و کیفیتش بهتره. بادمجونا رو که پوست گرفتیم به صورت حلقه‌ای برش میزنیم. همه بادمجونا رو که مثل تصویر آماده کردیم به هر دو طرفشون کمی نمک میزنیم و میذاریم حدود 1 ربع تا 20 دقیقه بمونن تا تلخیشون گرفته بشه. بعد از 20 دقیقه بادمجونا رو میشوریم و با یه حوله تمیز خشک میکنیم. توی همون تابه‌ای که سیب زمینی ها رو سرخ کردیم میخوایم بادمجونا رو هم سرخ کنیم. اگر توی تابه روغن خیلی کم بود میتونید مثل من در حد 1-2 قاشق غذاخوری روغن اضافه کنید. اجازه میدیم روغن داغ بشه بعد بادمجونا رو کف تابه میچینیم. هر دو طرف بادمجونا رو که سرخ کردیم از تابه خارج میکنیم و روی دستمال جاذب روغن قرار میدیم. حالا میخوایم بریم سراغ آماده کردن لایه گوشتی موساکا. یه دونه پیاز و نگینی خورد میکنیم. پیاز و نگینی خورد کردیم میریم که سرخش کنیم. برای سرخ کردن پیاز مجدداً با حداقل روغن داخل تابه‌ای که سیب زمینی و بادمجون رو سرخ کردیم پیاز رو میریزیم و تفت میدیم تا سبک و کمی طلایی بشه. برای این غذا ما یه دونه فلفل دلمه‌ای لازم داریم که من از مخلوط فلفل دلمه‌ای های رنگی استفاده میکنم و فلفل دلمه‌ای ها رو نگینی خورد میکنم. فلفل دلمه‌ای ها رو که ریز خورد کردیم فعلا میذاریمشون کنار. وقتی پیاز به این حد رسید و سبک و کمی طلایی شد یه حبه سیر رو خورد میکنیم و بهش اضافه میکنیم و کمی تفت میدیم. سیر رو که کمی تفت دادیم 200 گرم گوشت چرخ کرده اضافه میکنیم و تفت میدیم. گوشت رو که تفت دادیم و رنگش کمی تغییر کرد 1 قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنیم و تفت میدیم. زردچوبه رو که تفت دادیم به اندازه نصف قاشق چایخوری نمک و 1/4 قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه میکنیم.
البته میزان نمک و ادویه ها سلیقه‌ایه و میتونید کم یا زیادش کنید. گوشت رو که تفت دادیم در آخر فلفل دلمه‌ای های رنگی رو اضافه میکنیم که این غذا رو خیلی خوش عطرتر و خوش طعم‌تر میکنه. فلفل دلمه‌ای رو که تفت دادیم یک قاشق غذاخوری پر رو به گوجه فرنگی اضافه میکنیم و تفت میدیم. مواد گوشتی خوشگل و خوشمزه موساکا آماده شده. نمیدونید چه عطری داره این مواد. فعلا حرارت رو خاموش میکنیم و میذاریمش کنار. آخرین مرحله‌ای که باقی مونده درست کردن سس بشامل موساکاست. ما 50 گرم کره لازم داریم که داخل ظرف میریزیم و اجازه میدیم که ذوب بشه. کره که ذوب شد 2 قاشق غذاخوری پر حدود 40 گرم آرد بهش اضافه میکنیم و تقریباً 1 دقیقه همراه کره تفت میدیم تا بوی خامی آرد گرفته بشه. کمی آرد رو تفت میدیم. البته مهم نیست که زیاد تفت داده بشه چون نهایتاً این سس همراه با بقیه مواد میره داخل فر و یه مدت زمان پخت داخل فر داره. بنابراین اگر بوی خامیش کامل نرفت هیچ اشکالی نداره و موضوع مهمی نیست. آردو که تفت دادیم 2 لیوان شیر بهش اضافه میکنیم. شیر رو کم کم اضافه میکنیم و هم میزنیم تا آرد گلوله نشه. شیر رو که مخلوط کردیم به اندازه 1/4 قاشق چایخوری نمک، 1/8 قاشق چایخوری فلفل سیاه و 1/8 قاشق چایخوری جوز هندی اضافه میکنیم. معمولاً برای درست کردن سس بشامل ادویه‌ای که لازم داریم نمک و فلفل یا کمی آویشن هست، ولی چون این سس بشامل رو میخوایم برای موساکا استفاده کنیم از جوز هندی استفاده میکنیم. حالا مواد رو هم میزنیم تا به غلظت دلخواهمون برسیم. الان سس بشامل به غلظت دلخواه هم رسیده. نه خیلی سفته و نه شل و آبکیه. در همین حد باشه غلظتش کافیه چون بعد از سرد شدن کمی غلیظ‌تر میشه و خودش رو میگیره. حالا حرارت رو خاموش میکنیم و سس رو میذاریم کنار. زمانی که سس رو از روی حرارت برداشتیم یه دونه زرده تخم مرغ بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. سس بشامل خوشمزمون آماده شد. موساکا جزء غذاهایی هست که با همون ظرفی که آمادهش میکنیم و میره داخل فر باید با همون ظرف سروش کنیم و سر میز قرار بدیم. بنابراین مهمه که ظرفی که انتخاب میکنیم ظرفی باشه که بتونیم سر میز قرار بدیم. معمولا ظرفهای پیرکس یا ظرفهای سرامیکی انتخابهای خوبی هستند. کمی از سس بشامل رو کف ظرف میریزیم. حالا سیب زمینی ها رو روی سس میچینیم. سیب زمینی ها رو که چیدیم روش یه لایه بادمجون میچینیم و در آخر لایه گوشتی. البته لایه گوشتی رو میتونین بین لایه ها هم قرار بدین. ترتیب قرار گرفتن لایه ها و مقدار سوسی که بین لایه ها استفاده میکنید به سلیقه خودتون بستگی داره. البته ما بیشترین سس رو روی لایه آخر میریزیم و بین لایه ها میتونیم از مقدار کمی سس استفاده کنیم. حالا دوباره یه لایه سس روی بادمجونا میریزیم. لایه آخر مواد گوشتی هست که روی بادمجونا میریزیم. حالا بقیه سس رو که البته بیشترین مقدار سس هست رو میریزیم روی گوشت. دوستانی که گیاهخوار هستن یا ترجیح میدن از گوشت و مرغ استفاده نکنن میتونن به جای گوشت از قارچ خرد شده استفاده کنن. لایه آخر یعنی لایه گوشت باید کاملا با سس پوشیده بشه. این سس به خورد کل مواد میره و خیلی خیلی خوشمزه‌اش میکنه. دوستان عزیزم این غذا فوق‌العاده خوشمزه و لذیذه. حتما امتحانش کنید. توی این مرحله غذا آماده است و میتونید توی فر قرار بدین. ولی اگر میخواین یه مقدار خوشمزه تر بشه و وقتی از فر بیرون میاد قشنگ تر بشه مثل من یه مقدار روش پنیر پیتزا بدین.
الان غذای خوشمزه‌مون آماده است که بره داخل فرن. ظرف رو در فری که از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم کردیم حدود 40 دقیقه قرار میدیم. 1-2 دقیقه آخر پخت میتونید حرارت بالا رو روشن کنین که روی غذا طلایی و خوشرنگ بشه. اینم از موساکای خوشمزه و جذاب و زیبای ما. نوش جونتون. این غذا فوق‌العاده خوشمزه است. حتما امتحانش کنید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.